میدونستی ایرانی‌ها صاحب گرونترین پلاک‌های دنیان؟ از اونجایی که توی دبی خیلی از پولدارا به جای ماشین و خونه و ویلا روی پلاک با هم کلکل دارن، همیشه چند برابر قیمت ماشیناشون پول پلاکشون میدن. نفر اول مهدی کیانفر صاحب نووا موتورز، گرونترین نمایشگاه ماشین تو جهانه که فقط ارزش این دو تا پلاک دو رقمیش 300 میلیارد تومان قیمتشه. یعنی فقط با پول همین دو تا پلاک میتونه یه برج میلاد دیگه تو تهران بسازه. نفر دوم محمد رضا مدنیه، کسی که برند تسلا امارات رو به ایلان ماسک فروخت و امروزه هم صاحب نمایشگاه بزرگ وسلا موتوره که 4 تا از گرونترین پلاک‌های دبی رو روزوکساش داره که حدود 250 میلیارد تومانه و با همین پول میتونه مسی رو نیم فصل بیاره استقلال بازی کنه. نفر سوم محمد رضا جلالیه که صاحب بزرگترین کمپانی فارکس اماراته و فقط با پول همین پلاک 150 میلیاردیش رو این بوگاتی جذاب میتونه 206 تا 206 بخره. نفر چهارم هم برایان اعتماده، صاحب کمپانی تملیک که قیمت پلاکش با اینکه تگ رقمیه ولی یکم از بقیه پایین‌تره و فقط 70 میلیارده، چون این پلاک واسه خود دبی نیست. نکته جالبش اینجاست که تو دبی به جای مدل ماشین این پلاک ماشینه که مهمه، چون هر چی تگ رقمی تر باشه گرونتره. خلاصه دبی جایی که پلاکش از نون شبش واجب‌تره. حالا خودت بگو ببینم تو باشی ماشین خفن‌تر می‌خری یا پلاک خفن‌تر جیگر؟